شهریار امشب حقیقت از میان سنگ و سایه سر بر می آورد. این سخن شهرزاد بود وقتی شبی دیگر وارد تالار شد و ادامه قصه را از سر گرفت. ای ملک نامدار، امشب سخنی برایت آورده ام که شنیدنش آسان نیست، زیرا روایت به جایی رسیده که زمان، عشق، جادو و تقدیر چنان به یکدیگر گره خورده اند که هیچ انسانی نمیتواند آن را با یک نگاه دریابد. میخواهم پرده ای را کنار بزنم که سالها بغداد آن را پنهان کرده، پرده ای که پشت آن حتی باد نیز آهسته میوزد تا مبادا رازی از رازهای عفریتان به گوش برسد. پس گوش کن ای ملک جوانبخت که این شب، شب سنگ بودن و سنگ شدن، شب لرزیدن سایه بر دیوار، شب بازگشت گذشته و شب دیدار با کسی است که سرنوشت شایان را از این پس در مشت خود خواهد گرفت. سپیده دم بود، مه نازکی روی رود دجله خوابیده بود و خورشید از پشت قصرهای بلند همچون تیغه‌ای طلایی بالا می آمد. شایان خسته از راه با دلی پر از امید و هراسی پنهان به دروازه های بغداد رسید. دروازه ها عظیم بودند، پوشیده از حکاکی های کهن و نقش هایی از شیران و عقابان. نگهبان ها صف بسته بودند و هر تازه واردی را سخت سؤال و جواب می کردند. اما وقتی نام پسر یونس گوهری را شنیدند به احترام سرخم کردند و راه گشودند، گویی بغداد سالها در انتظار همین لحظه بوده است. شایان وارد شهری شد که کوچه هایش بوی ادویه، بخور، عود و حکایت میداد، جایی که در هر گوشه چشمهایی کنجکاو و دهانهایی پر از راز در کمین بودند. و این شهر همان شهری بود که قرار بود شایان را به قلب جادو ببرد. ملک التجار با شتاب و شوقی بسیار به استقبال شایان آمد. او را در آغوش گرفت، گویی فرزند گم شده اش را یافته باشد. گفت ای پسر یونس، اگر بدانی پدرت چه کرده و چگونه مرا از مرگی سیاه رهانده، میدانستی که امروز تمام داراییم، تمام اعتبارم و تمام نفسم در خدمت توست. شایان شرمگین شد، اما ملک التجار ادامه داد. قصه تو را از دور شنیدم، از سفر مصر تا شام، از مرگ پدر، از نبرد با مادر شراره، از بیابان و بغداد. تو امشب میهمان منی. خانه ملک التجار گرم بود، اما دل شایان سرد. در هر صدای خنده، در هر ظرفی که بر سفره گذاشته میشد، در هر شعله چراغی یاد شراره می درخشید. شایان حتی هنگامی که جامی آب نوشید بوی گیسوان شراره را حس کرد و این درد نه فروکش می کرد نه خاموش می شد. فردای آن روز ملک التجار شایان را به کنار دجله برد. بغداد در نور عصر زیبا اما هولناک می نمود.
صدای آب، صدای اسبان، صدای رهگذران و بوی کاغذ و چوب بازار همه در هم گره می‌خورد. ملک التجار با دست به 3 قصر اشاره کرد. این سرنوشت تو را رقم خواهد زد. قصر نخست سفید، روشن، پر رفت و آمد، با پنجره هایی که به نور خورشید لبخند می زدند. قصر دوم مرمری با شکوه اما خاموش، چنان که گویی از هزاران سال پیش تا امروز هیچ نفسی در آن دمیده نشده. قصر سوم تیره، خاموش و پوشیده از سایه، دریچه هایش بسته، سایه هایش طولانی و سکوتی که اگر انسان کمی نزدیکتر می شد پوستش مور مور می گردید. خدمتکاری که همراهشان بود با لرزشی واقعی در صدا گفت: مولای من، از قصر سوم بگوییم؟ ملک التجار گفت: نه، تا وقتی آماده نیست نه. اما شایان فهمید، حس کرد، دلش لرزید. شراره آنجاست؟ نشانش، سایه‌اش یا اسارتش در همان قصر سوم پنهان است؟ ملک التجار کلید قصر دوم، قصر مرمری را به شایان سپرد. اینجا آرامگاه موقت توست. از میان این سنگ‌ها تو راه آینده را خواهی یافت. شایان وارد قصر شد. باد در راهروهای خالی می‌پیچید. نور از میان شکاف‌های سنگی عبور می‌کرد و روی کف مرمر می‌لرزید. تالاری بزرگ بود که در گوشه آن مجسمه‌ای بی‌نظیر به شکل مردی قوی هیکل با نگاه اندوهگین ایستاده بود. شایان روزها آنجا بود، در تالار قدم می‌زد، ساز می‌زد، اشعار پدرش را زمزمه می‌کرد. شبها نور چراغ روی مرمر می‌افتاد و مجسمه را چون موجودی زنده نشان می‌داد. سرانجام در شبی که شایان بیت آخر شعر را زمزمه کرد: اگر 1000 غم است از جهانیان بر دل، همین بس است که او غمگسار ما باشد. صدایی آرام، خسته اما واقعی در تالار پیچید: ای جوان، این شعر را دوباره بخوان. شایان خشکش زد. عود از دستش افتاد، به عقب چرخید. لب‌های مجسمه، لب‌هایی از مرمر به آرامی تکان خوردند و این چنین ادامه داد: از من نترس که من روزگاری چون تو انسان بودم. صدای مجسمه مثل صدای کسی بود که از عمق چاهی مهر شده سخن میگوید. شایان گفت: کی هستی؟ چرا سنگ شده ای؟ مجسمه آه کشید، آهی سنگین که گردی سفید از آن برخاست. من امیرزاده بخارایی هستم. برادرم پلنگ خزر مرا در دام جادوی مادر شراره انداخت. مثل شراره، مثل بسیاری دیگر که امروز نامشان حتی در باد هم نیست. شایان به لرزه افتاد. شراره کجاست؟ هنوز زنده است؟ مرا راهنمایی کن. مجسمه گفت: زنده است، اما نه در این جهان، نه به شکل انسان، نه در آزادی. این جمله قلب شایان را به خاک تبدیل کرد.
امیرزاده سنگی ادامه داد: ای جوان، بدان که مادر شراره یکی از نیرومندترین جادوگران سرزمین شرق است. او و خواهرش سالهاست که انسانها را می‌ربایند و آنان را به سنگ تبدیل می‌کنند تا قدرت جادو در رگ‌هایشان جاری بماند. شایان زمزمه کرد: پس شراره نیز؟ مجسمه گفت: نه تمام، نه کامل، اما اسیر زمانی که بر او سنگ شده و تنها عشق یا مرگ میتواند او را از آن برهاند. سپس به صدایی پایین تر گفت: امشب شب ملاقات است. پلنگ خزر می آید. اگر تو را ببیند کارت تمام است. شایان لرزید: پس چه کنم؟ در شکافی که زیر پای من است پنهان شو، اما بدان آنچه از این پس خواهی دید آینده تو را رقم میزند. بر نگرد مگر آنکه قلبت از حقیقتی که خواهی شنید نشکند. در نیمه شب صدای قدم‌هایی سنگین آهسته در راهروی قصر پیچید. شایان خودش را در شکاف مخفی کرد. نفسش آرام، قلبش اما همچون طبل می‌کوبید. در تالار باز شد. مردی وارد شد، نه کاملا انسان، نه کاملا موجودی دیگر. چشمانش برقی حیوانی داشت، شانه‌هایش پهن، گام‌هایش همچون گام شیر. او پلنگ خزر بود. به مجسمه نزدیک شد و شروع کرد به سخن گفتن از حمله ها، نقشه ها و اینکه چگونه می توانند شایان را در دام بیاورند تا شراره را کاملا سنگ کنند و نیروی جادو کامل شود. شایان در زیر زمین همه سخنان را شنید و فهمید سرنوشت شراره به تار مویی بنده است و آن تار مو اوست. پلنگ خزر رفت. شایان بیرون آمد. مجسمه امیرزاده گفت: اکنون دانستی که شراره چرا سنگ نشد و چرا مادرش از تو وحشت دارد؟ زیرا تنها تو می توانی طلسم را بشکنی. شایان گفت: من؟ چگونه؟ من نه جادو می دانم نه قدرت دارم. مجسمه مرمرین این چنین گفت: جادویی که شراره را نگه داشته با حلقه ای از زمان بسته شده. تو باید در همان لحظه ای که و جمله‌اش نیمه کار ماند، زیرا در تالار صدای خشخش بلندی آمد. شایان برگشت. در تالار آهسته آهسته باز شد. سایه‌ای پشت در ایستاده بود. نه سایه پلنگ، نه سایه انسان. سایه‌ای که شکل می گرفت و از شکل می افتاد. گویی نور از میانش می گریخت. مجسمه آهی کشید. او آمد: مادر شراره، اگر آماده‌ای باز کن، اگر نه پنهان شو، بکوش، زنده برهی. اما بدان از این لحظه دیگر هیچ شب تو شبی عادی نخواهد بود. شایان دست لرزان بر در گذاشت. نور روی صورتش می لرزید و در باز شد. باد تالار بغداد هنوز در گوش می پیچید. در نیم سایه دست شایان هنوز بر لنگه در بود و چشمانش در آستانه دیدن چیزی که می تواند سرنوشت او را برای همیشه تغییر دهد.
اما همینجا در لحظه گشوده شدن در سایه ها خاموش شدند. سپیده سر زد و صدای شهرزاد چون نخی از طلا روی تاریکی نشست. او آهسته کتاب را بست و رو به شهریار کرد. ای ملک جهانبین، انسان‌ها همیشه میان دو در ایستاده اند. دری که از آن گذشته اند و دری که جرأت گشودنش را ندارند. شایان امشب در آستانه همین در ایستاده، در عشق و خطر، در ترس و نجات. شهریار با چشمانی که می درخشید و منتظر بود گفت: پس او چه دید شهرزاد؟ چه کسی پشت آن در بود؟ مادر شراره یا چیزی هولناکتر؟ شهرزاد لبخندی زد، نه لبخند رازگشا، بلکه لبخندی از جنس قصه های بی پایان. ای ملک جوانبخت، اگر شبی دیگر عمر و امان باشد برای تو خواهم گفت که پشت آن در چه کسی ایستاده بود و چرا از همان لحظه دیگر هیچ روزی در زندگی شایان به رنگ پیشین نماند. شمع‌ها لرزیدند، باد از پنجره گذشت، سکوتی هوس‌انگیز، بغض‌آلود منتظر در تالار نشست. و حالا همراه عزیز وقت داستان، نوبت توست. اگر این قصه در دلت جرقه امیدی زد، اگر در آستانه آن در خودت را جای شایان دیدی، اگر لحظه‌ای حس کردی که عشق گاهی انسان را تا مرز سنگ شدن میبرد و باز زنده‌اش میکند، پس برای من بنویس. برای من بنویس تو در زندگیت کدام در را با ترس گشودی و پشتش سرنوشت تازه‌ای منتظرت بود. اگر می‌خواهی سرنوشت شایان و راز پشت آن در را از دست ندهی، پلیلیست شهرزاد قصه‌گو را دنبال کن، جایی که هر شب پرده‌ای تازه از 1001 شب برای تو گشوده می شود. اگر این روایت را دوست داشتی، اگر نیمه های شب صدای من تو را تا دل قصه برد، لایک، کامنت و سابسکرایب تو به ادامه این قصه های طولانی و سازنده جان می دهد. قصه هنوز زنده است و شب بعد در راه است. عزیزانم، تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.